سنم؟ بله. دختر چرا اینقدر دیر کردی؟ مامان اینا کیان؟ چرا اومدن؟ آقای وجاهت و همسرشن، از دوستای قدیمی برادر اخلاقن. ولی منظورم اینه که دوستای قدیمی عمو هستن. دوستای عمو اینجا چی کار میکنن؟ اومدن خواستگاری تو برای پسرشون. چی دارین میگین؟ دخترم اومدن تو رو ببینن. حالا برو یه آبی به سر و صورتت بزن و زود بیا. مامان موضوع چیه؟ بچه جان اومدن خواستگارید. خیلی آدمای خوبی هن. ولی مامان شما که از من نظرمو نپرسیدین این کارا چیه؟ الان وقت این حرفا نیست. خیلی وقت منتظرتن. اما مامان اما و اگر نداریم. بعدن دربارش حرف میزنیم. بابا و عموت همینجوری هم کلی عصبانی هن. زود بیا پایین. بله چی شده؟ چی؟ چطور ممکنه؟ همین الان خودمو میرسونم. کجا داری میری؟ برو اونجا بشین عزیزم. بیا دخترم، بیا اینجا کنار من. ماشاءالله چه دختر زیبایی. چه مقطعی داری تحصیل میکنی دخترم؟ کارشناسی. اینطور. چرا انقدر مضطربی دخترم؟ دختر خانما تو چنین موقعیتی مضطرب میشن. دیدین چه دختر خوشگلی داری؟ واقعا که ماشاءالله خیلی خوشگله. دخترم این حلقه برای توه، بیا دستت کنم. خواهر جان داری چی کار میکنی؟ این فقط یه حلقه ساده برای خوششانسیه، معنی خاصی نداره. دخترتون خیلی زیباست، مبارک باشه. منم به شما تبریک میگم خواهر. امیدوارم تو این جلسه خواستگاری خیر و برکت بشه. برادر اخلاق دهنمونو شیرین نکنین. چرا که نه خواهر کوثر. بله همین الان میارم. خدا رو شکر پس دخترمونو پسندیدی، درسته؟ ولی ما باید آقا پسرتون رو ببینیم تا جواب مثبت بدیم. درست نمیگم برادر اخلاق؟ بله حق با شماست برادر امجد. خجالت کشید. این پسر من سعیده اگه خاطرت مونده باشه. سلام علیکم. سلام پسرم. عجب ماشاءالله چه بزرگ شده این پسر. تو اینجایی؟ تشریف بیارین لطفاً، چای حاضره. بله بفرمایید، بلنشین بفرمایید. بفرمایید بفرمایید بریم تو حیاط.